یک سال بعد برهم خوردن تاجیک صادرات بانک، کمیته دولتی سرمایه‌گذاری و اداره اموال دولتی تاجیکستان دو بنای بزرگ مربوط به این یکی از بانک‌های در گذشته بزرگترین جمهوری را با نرخ 350 میلیون سومانی یا حدوداً 30 میلیون دلار به فروش گذاشته است. بانک ملی تاجیکستان 21 می سال 2021 دو بانک بزرگ کشور، تاجیک صادرات بانک و اگرا اینوست بانک را به دلیل مشکلات جدی مالیویشان برهم داد. اگرا اینوست بانک تقریباً 28000 و تاجیک صادرات بانک نزدیک 6000 مشتری داشتند. خزینه سقراطی پسندازهای شخصان واقعی پرداخت پسندازهای مشتریان این بانک را به مبلغ تا 30000 سومانی به عهده گرفت. مقامات آن وقت گفتند که باقی پولهای در این دو بانک در مانده مشتریان را از حساب فروش اموال آن خواهند رویانید. حالا مقامات دو بنای اساسی تاجیک صادرات بانک، دفتر مرکزی این بانک و همچنین مهمانخانه در زمان شوروی مشهور تاجیکستان در مرکز پایتخت را به فروش گذاشتند. دفتر اساسی بانک که 22000 متر مربع مساحت داشته است، با نرخ ابتدایی 125 میلیون و 65630 سومانی نزدیک 11 میلیون دلار با قرب امروزه و بنای مهمانخانه تاجیکستان که 139 اجره و هم در مرکز دوشنبه 2 هکتار زمین داشته است، با قیمت ابتدایی 225 میلیون و 285624 سومانی معادل نزدیک 20 میلیون دلار به فروش گذاشتند. در 5 سال اخیر در تاجیکستان 4 بانک به دلیل مفلسی برهم داده شدند. قبل از تاجیک صادرات بانک و اگرا اینوست بانک در سال 2017 تاجپروم بانک و فونوم بانک مفلس اعلام کرده شده برهم خوردند. در سالهای آخر مفلسی همچنین سبب قطع فعالیت کردن دهها تشکیلات خرد قرضی در تاجیکستان شده است.